آیا نجیب بروج جوان افغان در ترکیه کشته شده است؟ آیا زلزله های ویرانگر ترکیه به این جوان افغان صدمه رسانده است؟ تلفات افغان ها در ترکیه به چی اندازه است و این زلزله ها به مردم افغانستان چی کرد؟ سلام و وقتتان بخیر، به یکی از ویدیوهای دیگر کانال ما خوش آمدید. جهت حمایت از ما چینل یوتیوب ما را سابسکرایب کنید تا از تازه ترین موضوعات روز آگاه شوید. هفته گذشته رویدادهای غم انگیز در بخش های از شهرهای ترکیه رخ داد که بیشتر از 38,000 نفر کشته و بیشتر از 75,000 نفر زخمی بر جا گذاشت. هرچند این آمار تا هنوز ابتدایی گفته شده است و آمار دقیق آن تا هنوز مشخص نشده است، اما گزارش های جدید حاکی این است که این آمار 8 برابر خواهد شد. تازه حرف هایی در مورد کشته شدن نجیب بروج جوان افغان که در ترکیه زندگی می کند و فعالیت هایی در صفحات مجازی دارد دست به دست می شود و تعدادی مدعی شده اند که این جوان در زلزله های ترکیه کشته شده است. طبق گزارش های جدید که از افغان های مقیم ترکیه به نشر رسیده است، نجیب بروج کاملا صحتمند است و هیچ اتفاقی برایش پیش نیامده است. حرفایی که در مورد کشته شدن و در گذشت نجیب بروج در صفحات مجازی دست به دست می شود نادرست است و حقیقت ندارد. این در حالی است که ترکیه بدترین شبهای خود را سپری می کند و مردم این کشور در حالت بدی به سر می برد. بعد از نشر خبر مرگ نجیب بروج تعدادی در واکنش به مرگ این جوان خرسندی کردند و گفتند که شکر خداوند این جوان در ترکیه کشته شد. اما تعدادی دیگر پس از نشر این اخبار گفتند که حرف ها نادرست است و حقیقت ندارد. نجیب بروج یکی از جوانهای افغان است که بیشتر در صفحات مجازی سر و کار دارد و بار نخست توسط حرف های نامناسب در میان مردم افغان به شهرت رسید. بر اساس آخرین آمار منتشر شده، شمار جان باختگان در زمین لرزه جنوب ترکیه و شمال سوریه از مرز 21,000 نفر گذشته است. با این حال سازمان ملل متحد می گوید که ابعاد واقعی این فاجعه هنوز مشخص نشده است. امدادگران همچنان در حال جستجو در آوارها برای یافتن بازماندگان هستند. اما امیدها با گذشت 4 روز پس از اولین زمین لرزه کم رنگ شده است. ده ها هزار نفر نیست که بر اثر زلزله خانه هایشان را از دست داده اند، 4 شب سرد را در پناهگاه های موقت گذرانده اند. رئیس جمهور ترکیه این زمین لرزه را فاجعه قرن خوانده است. روز پنجشنبه بانک جهانی متعهد شد 1.78 میلیارد دلار به ترکیه کمک کند که شامل تامین مالی فوری برای بازسازی زیرساخت‌های اساسی و حمایت از زلزله زدگان می شود.